درود به همه، خوش اومدیم به دومین جلسه آموزش و مقایسه دو نرم افزار تدوین یعنی پریمیر و فاینال کات. این جلسه قراره به ورک اسپیس بپردازیم و شیوه چیدمان و جابجایی پنجره و در نهایت سیو گرفتن از کاستوم لی‌آوت. با من ناصر فکور همراه باشید. خب اول از همه بریم سراغ فاینال کات که محیطی کاملا خلاصه شده داره، اما میتونید با روش‌های ساده‌ای ورک اسپیس خودتون رو تغییر بدید. مثلا با درگ کردن ترک بورد بین دو تا پنجره میتونید اندازه نمایش اونها رو تغییر بدید. برای اینکه بتونید سایدبار خودتون رو فعال یا غیر فعال کنید، کافیه که روی این آیکون کلیک کنید و برای فعال یا غیر فعال کردن تایملاینتون از این آیکون میتونید استفاده کنید و همچنین برای فعال یا غیر فعال کردن اینسپکتور از این آیکون. یه روش دیگه هم هست برای اینکه شما بتونید پنجره اینسپکتور خودتون رو به صورت کامل داشته باشید. اونم زدن شورتکات کنترل کامند 4 هست. برای برگردوندن پنجره اینسپکتور به حالت قبلی کافیه دوباره شورتکات کنترل کامند 4 رو بزنید و بعد برای فعال یا غیر فعال کردنش از این آیکون استفاده کنید. خب برای فعال یا غیر فعال کردن پنجره ترانزیشن و افکت ها میتونید روی آیکون اونها کلیک کنید. من پنجره سایدبارم غیر فعال میکنم تا به یه محیط خلاصه‌ای برای تدوین برسم. برای فعال کردن و دسترسی کلی به پنجره‌های غیر فعال شده از طریق منوی ویندو و شو این ورک اسپیس میتونید پنجره‌هاتون رو دوباره فعال کنید. خب یه گزینه دیگه اینجا هست که باید بهتون توضیح بدم. در بخش شو این ورک اسپیس شما اگه ایونت ویور خودتون رو فعال کنید، مشابه نرم افزار پریمیر پنجره سورس برای شما باز میشه. یعنی تمام راش هایی که در ایونت های خودتون دارید رو در این پنجره میتونید بازبینی کنید. و اما فاینال کات به صورت پیش‌فرض دو تا ورک اسپیس دیگه به غیر از دیفالت خودش داره که میتونید با رفتن به منوی ویندو، بخش ورک اسپیس و فعال کردن مثلا اورگنایز به اون دسترسی پیدا کنید. این ورک اسپیس بهترین حالت برای ایمپورت کردن متریال و بازبینی و سلکت اونها خواهد بود. گزینه بعدی یعنی کالر اند افکت. همونجور که از اسمش مشخصه بهترین حالت برای اصلاح رنگ یا اضافه کردن افکت و ترانزیشن خواهد بود. اما اگه هیچ کدوم مد نظرتون نبود، بعد از طراحی دستی به صورت درگ کردن یا بستن پنجره برای ذخیره کردن تنظیمات جدید سیو ورک اسپیس از رو بزنید، یه اسم براش انتخاب کنید، مثلا اسپلایسر. اگه بعد از سیو کردن دوباره به همون منو برگردین، میبینید اسمی که انتخاب کردین به این بخش اضافه شده و به راحتی میتونید رو گزینه‌های دیگه سویچ کنید. و همچنین میتونید تنظیمات ذخیره شده خودتون رو به سیستم‌های دیگه انتقال بدید و دوباره از طریق همین منو اون رو ایمپورت کنید. خب این یه توضیح کلی در مورد ورک اسپیس فاینال کات بود. حالا بریم سراغ پریمیر. خب تنظیمات ورک اسپیس در پریمیر هم مشابه فاینال کاته. شما میتونید با درگ کردن ترک بورد بین پنجره اندازه اونها رو تغییر بدین. برای جابجا کردن پنجره ها داخل یک سایت کافیه که اونها رو نگه دارید و به سمت چپ یا راست انتقال بدید تا به یه ترتیب مشخصی برسید. برای انتقال پنجره به بخش‌های مختلف با درگ کردن اون میتونید در بخشی که هایلایت میشه، مثلا این بخش هایلایت شده سمت چپ، یعنی اینکه پنجره شما قراره در سمت چپ پنجره سورس قرار بگیره. و اگر خواستین پنجره‌تون در ساید سورس قرار بگیره، کافیه پنجره رو در اون بخشی که هایلایت شده درگ کنید. برای غیر فعال کردن یک پنجره روی این بخش راست کلیک کنید و گزینه کلوز پنل رو بزنید. و برای اینکه دوباره بتونید پنجره که بستین رو برگردونید، وارد منوی ویندو بشید و پنجره افکت کنترل رو دوباره فعال کنید. ببینید که دوباره در همون ساید قبلی خودش پنجره ظاهر میشه. خب پریمیر هم مثل فاینال کات ورک اسپیس های دیفالت خودشو داره که در این بخش تعبیه شدن. مثلا اگه روی ورک اسپیس کالر کلیک کنید، میبینید که نرم افزار به صورت اتومات بهترین ورک اسپیس رو برای اصلاح رنگ در اختیار شما میذاره. همچنین روی ورک اسپیس افکت که بهترین حالت برای اعمال ترانزیشن، فیلتر و افکت ها خواهد بود، آدیو بهترین حالت برای صداگذاری و کار روی صدای شما، گرافیکس هم مختص تایتل سامپل ها و کپشن برای اضافه کردن ساب تایتل خواهد بود. خب مشابه فاینال کات میتونید به صورت دستی پنجره ها رو با درگ کردن، انتقال و یا بستن اونها رو تنظیم کنید. به منوی ویندو برید و با کلیک کردن روی سیو از نیو ورک اسپیس و مشخص کردن یک اسم براش، مثلا اسپلایسر
اون رو ذخیره کنید. حالا اگه به منوی قبلی برگردید میبینید اسپلایسر به این بخش اضافه شده و به راحتی میتونید بین گزینه‌های دیگه سویچ کنید. خب اینم از تنظیمات ورک اسپیس در پریمیر. مرسی که ویدیو ما رو تماشا کردین. سلام عزیز من، چطوری بابا؟ میکروفون چرا جابجا می‌کنی؟ حال شما خوبه؟ ایشون استاد بلوط دستیار تدوین ما هستن. مرسی که ویدیو ما رو تماشا کردید. امیدوارم براتون کاربردی باشه و اگه براتون سوالی پیش اومد که ما توضیح نداده بودیم حتما برامون کامنت بذارید تا در ویدیوهای تکمیلی پاسختون رو بدیم. ویدیوهای ما رو با دوستان خودتون به اشتراک بذارید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه و برای اطلاع از ویدیوهای جدید حتما زنگوله رو بزنید. چه خبر؟ آب بود خورد.